رونمایی از کتاب علامه اقبال، متفکر بزرگ جهان اسلام. در ادامه جشن‌های پیروزی انقلاب اسلامی ایران، مراسم رونمایی از کتاب علامه اقبال، متفکر بزرگ جهان اسلام که شامل ترجمه سخنرانی‌های رهبر معظم انقلاب اسلامی ایران درباره اقبال لاهوری است، با حضور شخصیت‌های علمی، فرهنگی و دانشگاهی در خانه فرهنگ ایران در کراچی برگزار شد. در واقع هدف از برگزاری این برنامه یادآوری ایثار و مقاومت مردم ایران در برابر استعمار هست که به اهالی پاکستان و به نخبگان پاکستانی ما نشان بدهیم. این کتاب که توسط یکی از علمای برجسته شبه قاره و پاکستان ترجمه شده، به بررسی اندیشه‌ها و تأثیرات علامه اقبال بر بیداری اسلامی و هویت فکری جوامع مسلمان می‌پردازد. پاکستان و ایران، هر دو ملت ایران و پاکستان از حیث نظری و فکری با هم یکسو هستند. در این زمینه نقش اقبال لاهوری انکارناپذیر است، زیرا وی پیش از وقوع انقلاب اسلامی پیش‌بینی‌های درست از بروز انقلاب در ایران مطرح کرده بود. در این نشست سخنرانان بر اهمیت اندیشه‌های اقبال در تحکیم هویت اسلامی و نقش او در شکلگیری جریان‌های فکری معاصر تأکید کردند. یک اندیشمند می‌تواند جایگاه و منزلت فیلسوف و اندیشمند دیگر را درک کند. اگر رهبر معظم انقلاب آیت الله خامنه‌ای از اقبال لاهوری تمجید می‌کند، بی‌دلیل نیست، زیرا ایشان خودشان یکی از اندیشمندان بزرگ عصر حاضر شناخته می‌شوند. در این مراسم همچنین شرکت کنندگان به بازنمایی دستاوردهای انقلاب اسلامی ایران در 5 دهه گذشته پرداخته و یوم الله 22 بهمن را روز شکست استکبار جهانی در عصر حاضر عنوان کردند. ترجمه این اثر به زبان اردو گامی مهم در جهت تقویت ارتباطات فکری و فرهنگی دو کشور ایران و پاکستان محسوب می شود. مجید هاشمی، خبرگزاری صدا و سیما، کراچی.